علی بهانه‌گیر. روزگاری در همین شهر خودمان مردی بود که همه به او میگفتند علی بهانه‌گیر. علی بهانه‌گیر 11 تا زن داشت که هر کدام را به یک بهانه‌ای زده بود ناقص کرده بود. طوری که وقتی زنها می‌خواستند بروند حمام، پول و پله‌ای می‌دادند و حمامی و حمام را غرق می‌کردند که پیش این و آن خجالت نکشند. از قضا که یک روز که زنهای علی بهانه‌گیر می‌خواستند بروند حمام، دختر ترشیده‌ای رفت توی حمام و قایم شد که ببیند چه سری در این کار است که زنهای علی بهانه‌گیر از دیگران کناره می‌گیرند و همیشه با هم به حمام می‌روند. وقتی زنها رفتند حمام و مشغول شستشوی خود شدند، دختر ترشیده از جایی که قایم شده بود آمد بیرون، رفت بین آنها و دید همه ناقصند. یکی گوشش بریده، یکی انگشت ندارد، یکی فلانجاش بریده، یکی بهمانجاش ناقص است. خلاصه دید تن و بدن هیچ کدامشان بی‌عیب نیست. دختر گفت چرا شما همه‌تان درب و داغانید؟ زنها که دیدن دیگر کار از کار گذشته و رازشان برملا شده، گفتند علی بهانه‌گیر ما را به این روز انداخته. دختر گفت حالا که او انقدر بی‌رحم است، لااقل شما یک کاری بکنید که بهانه دستش ندهید. گفتند فایده ندارد، هر کاری بکنیم بالاخره یک بهانه میگیرد و میافتد به جان ما. دختر دلش به حال آنها سوخت و گفت از بی‌اردگی خودتان است، بیایید من را براش بگیرید تا انتقام شما را از او بگیرم و بلایی به سرش بیارم که خجالت نتونه سر بلند کنه. بعد نشانی خانه‌اش را داد و با آنها و از حمام بیرون رفت. زنهای علی بهانه‌گیر وقتی برگشتند خانه، ناهار مفصلی درست کردند و سر ظهر سفره انداختند. علی بهانه‌گیر آمد خانه و بی آنکه سلام علیک کند یا یک کلمه حرف بزند، رفت نشست سر سفره، اما همین که مزه غذا را چشید، بشقاب را برداشت و انداخت وسط سفره، خودش را عقب کشید و بق کرد. زنها که جرأت حرف زدن نداشتند، با ترس و لرز جلوش دست به سینه ایستادند. علی بهانه‌گیر به حرف در اومد و گفت اگر یک زن خوب داشتم، حال و روزم بهتر از این بود و مجبور نبودم همیشه غذاهای بیمزه بخورم. زن اول گفت مشتی علی، امروز تو حمام دختری دیدم که صورتش مثل قرص قمر می‌درخشید. زن دوم گفت چرا از چشمهاش نمیگی که از چشم آهو قشنگ‌تر بود؟ زن سوم گفت چرا از لپاش نمیگی که مثل سیب سرخ بود؟ زن چهارم گفت چه لب و دندانی داشت؟ خلاصه زنها آنقدر از دختر تعریف کردند که دل از دست علی بهانه‌گیر رفت و ندیده یک دل نه صد دل عاشق دختر شد. زن اول علی بهانه‌گیر وقتی دید آب از لب و لوچه شوهرش راه افتاده و معلومه که دختر رو میخواد، گفت مشعلی راضی هستی بریم اون رو برات بگیریم؟ علی بهانه‌گیر سری خاراند و گفت راضی که هستم، ولی از خرج و برجش میترسم. زن دوم گفت هرچی باشه تو به گردن ما حق داری، من خودم لباساشو میخرم. زن سوم گفت منم طلا جواهراتش رو میدم. زن چهارم گفت کفش و چادرش با من. زن پنجم گفت صندوقچه‌شم من میدم. چه درد سرتون بدم؟ هر کدوم از زنها قبول کردند چیزی بدند و بساط عقد و عروسی را راه بندازند. زن اول گفت حالا که اینجور شد فقط میماند خرج ملا، آن را هم یک جوری جور میکنیم. و علی بهانه‌گیر را شیر کرد و هر دو با هم بلند شدند و رفتند خواستگاری. بعد از کمی گفتگو پدر دختر قبول کرد دخترش را بدهد به علی بهانه‌گیر و همان روز عقد و هنابندان و عروسی سر گرفت و شب عروسی دختر یک دست و پا و یک طرف صورتش را بزک کرد و رفت به حجله. علی بهانه‌گیر صبح که از خواب پا شد و دختر را در روشنایی روز دید، با خودش گفت جلل خالق، این دیگه چجور بزک کردن است که این کرده؟ میخواست شروع کند به بهانه جویی، ولی چون دیرش شده بود تند راه افتاد، رفت بازار و سر راهش یک گونی بادمجان خرید و فرستاد خانه. عروس به زنها گفت این تازه اول کاره. علی بهانه‌گیر دنبال بهانه میگرده. ما باید هر جور غذایی که با بادمجان درست میشود درست کنیم و هیچ بهانه‌ای دست او ندهیم. و همین کار را هم کردند. آخر کار عروس داشت پوسته‌های بادمجان را جمع می‌کرد که دید یک بادمجان مانده زیر آنها. بادمجان را برداشت و داد به یکی از زنها و گفت این یکی را همینطور پوست نکنده نگه دارید، شاید به دردمان بخورد. سر شب علی بهانه‌گیر آمد خانه و یک راست رفت نشست سر سفره.
و تا چشمش افتاد به چلو خورش بادمجان ترش کرد و گفت شما از کجا میدونستی من چلو خورش بادمجون میخوام؟ شاید میخواستم آش بادمجون بخورم. یکی از زنها رفت یک قرابه آش بادمجون آورد و گذاشت وسط سفره و گفت بفرمایید مشتی علی. علی بهانه‌گیر که دید این طوری است گفت شاید من دلم دلمه بادمجان بخواهد، چرا قبلا مشورت نمی‌کنید و سر خود هر چه دلتان می‌خواهد می‌پزید. یکی دیگر زود رفت یکی سینی دلمه بادمجان آورد و گذاشت توی سفره. علی بهانه‌گیر گفت شاید من هوس کشک و بادمجان کرده بودم، نباید از من می‌پرسیدید. یکی از زنها تند رفت یک دیس کشک و بادمجان آورد و گذاشت جلو علی بهانه‌گیر. علی بهانه‌گیر که دید دیگر نمیتواند بهانه بگیرد و هرچه میخواهد تند میآورند و میگذارند جلوش، خیلی رفت رو هم و با اوقات تلخی گفت شاید من دلم میخواست یک بادمجون پوست نکرده رو گلی کنم و همینطور خام خام بخورم. عروس رفت بادمجون پوست نکرده رو گذاشت تو بشقاب، کمی هم گل ریخت کنارش. بشقاب آورد گذاشت تو سفره. گفت بفرمایید میل کنید مشتی علی، نوش جانتان. علی بهانه‌گیر که دید نمیتواند هیچ بهانه‌ای بگیرد سرش را انداخت پایین، غذایش را خورد، بی سر و صدا رفت خوابید. اما به قدری ناراحت بود که تا صبح از غصه خوابش نبرد و همش توی این فکر بود که فردا چجوری از زنها بهانه بگیرد. صبح زود علی بهانه‌گیر بلند شد، صبحانه نخورده یک راست رفت بازار. گونی بزرگی خرید و به حمالی پول داد و گفت من میروم توی گونی، تو هم در گونی رو محکم ببند، آن رو ببر خونه و تحویل زنهام بده. بگو مشعلی گفته در گونی رو وا نکنید تا خودم بیام خونه. بعد رفت توی گونی و حمال در گونی رو بست و اون رو کول کرد و هنهن کنان برد خانه علی بهانه‌گیر رو به زنها گفت مشعلی سفارش کرده در گونی رو وا نکنید تا خودم بیام خونه. همین که حمال رفت عروس فکری این دیگر چه حقی است که علی بهانه‌گیر سوار کرد و مدتی گونی را زیر نظر گرفت که یک دفعه دید گونی تکانی خورد. عروس فهمید علی بهانه‌گیر رفته توی گونی و این کلک را سوار کرده که بفهمد زنها پشت سرش چه میگن و چی کار میکنن و بهانه‌ای به دست بیاره. عروس هیچ به روی خودش نیاورد و زنها رو صدا کرد و گفت این درسته که مشعلی گفته در گونی رو وا نکنید تا خودش بیاد خونه، اما این درست نیست که ما همینطور عاطل و باطل دست رو هم بذاریم و بیکار بمونیم. یکی از زنها گفت پس چیکار کنیم؟ عروس گفت اشتباه نکنم این گونی پر از چغندره، خوبه بندازیمش تو حوض تا لااقل گلاش خیس بخوره و شسته بشه. زن دیگر گفت آن وقت جواب مشعلی رو چی بدیم؟ عروس گفت مشعلی خودش گفته در گونی رو وا نکنید، از شستن و نشستن اون که حرفی نزده. تازه از کجا معلوم که مشعلی بهانه نگیره که چرا مادگونی رو در حوض ننداختیم و نشستیم. زنها دیدند عروس راست میگه. بی معطلی اومدن جلو، چارگوشه گونی رو گرفتند و کشان بردن انداختنش تو حوض و یکی یک چوب برداشت و افتادند به جان گونی. کمی بعد یکی از زنها گفت دست نگه دارید، آب حوض دارد قرمز می شود. عروس گفت چیزی نیست، چغندرها دارند رنگ پس می دهند. و باز افتادن به جان گونی و حالا نزن کی بزن، تا اینکه کاشف عمل اومد که راستی از گونی دارد خون میزند بیرون. زنها دست باجه شدند و زود گونی را از حوض کشیدند بیرون، اما هنوز جرأت نمی‌کردند درش رو وا کنن و همینطور دورش ایستاده بودند و با ترس و لرز نگاش می‌کردند. عروس هم هیچ به روی خودش نمیاره که میدونه علی بهانه‌گیر توی گونیه. در این موقع صدای ضعیفی با آه و ناله به گوش رسید که در گونی رو وا کنید. عروس گفت مشعلی گفته در گونی رو وا نکنید تا خودم بیام خونه. صدا اومد زود باشید دارم میمیرم. عروس گفت به ما مربوط نیست، میخواهی بمیر میخواهی نمیر. مشعلی سفارش کرده تا خودم نیومدم هیچ کس در گونی رو وا نکند، ما رو حرف شوهرمون حرف نمیاریم. صدا اومد من خود مشعلی هستم، زود درم بیارید که دارم میمیرم. زنها که تازه فهمیده بودند مطلب از چه قرار است خوشحال شدند، اما از ترسشان زود در گونی را وا کردند و علی بهانه‌گیر را درآوردند. عروس گفت الهی من بمیرم و تو رو به این حال و روز نبینم مشعلی جان، چرا رفته بودی توی گونی؟ زنها وقتی دیدن علی بهانه‌گیر جواب ندارد بدهد و از زور درد یک بند ناله می‌کند، رختهایش را عوض کردند و دست و پاشو گرفتند و بردنش تو اتاق و خوابوندنش تو تخت. چند روز بعد حال علی بهانه‌گیر جا آمد و از جا بلند شد برود دنبال کسب و کارش. عروس رفت جلوشو گرفت، رو شکمش دستی کشید و گفت گوش شیطان کرد، چشم حسود کور، گمانم خبرهایی است. علی بهانه‌گیر پرسید چه خبرهایی؟ عروس جواب داد غلط نکنم حامله شدی.
چشمهای علی بهانه‌گیر از تعجب 4 تا شد و گفت مگر مرد هم حامله می شود؟ عروس گفت اگر خدا بخواهد بشود می شود و خواست خدا را نمی شود عوض کرد. 12 تا زن گرفتی و خدا به تو بچه نداد. حالا خواسته اینجوری تلافی کند. علی بهانه‌گیر رو شکم خودش دست کشید و شک برش داشت. چون از بس آن چند روز خورده و خوابیده بود شکمش کم پف کرده بود. عروس گفت مشتی علی، سر خود را نیفتی بری بیرون که مردم چشمت میزنن. بگیر تخت بخواب تا من برم قابله رو بیارم و ببینم قضیه از چه قراره. عروس علی بهانه‌گیر را برگرداند به رخت خواب و تند رفت پیش زنها. گفت به علی بهانه‌گیر گفتم حامله شده. او هم باور کرد و رفته تخت خوابیده که کسی چشمش نزنه. زنها پقی زدن زیر خنده و گفتن چطور چنین چیزی را باور کرده؟ عروس گفت خودم خرش کردم و او هم باور کرده. میخواهم بلایی به سرش بیارم که نتونه تو مردم سر بلند کنه. زنها گفتن هر بلایی به سرش بیاری حقشه. ذلیل مرده با این بهانه‌های تاق و جفتش نذاشت یه روز خدا آب خوش از گلومون بره پایین. خلاصه چه درد سرتون بدهم. زنها رفتند و علی بهانه‌گیر را گرفتند و عروس رفت با قابله‌ای ساخت و پاخت کرد. آوردش خانه که علی بهانه‌گیر را معاینه کند و بگوید 4 ماه حامل است. چند روزی نباید از جاش جنب بخوره و دست به سیاه و سفید بزنه. زنها زود دست به کار شدند. گوسفند سر بریدند، آبگوش مفصل بار گذاشتند و برو بیایی به راه انداختند. خیلی زود خبر حاملگی علی بهانه‌گیر در شهر پیچید و طولی نکشید که همه فامیل و دوستان دور و نزدیکش دسته دسته به طرف خانه او راه افتادند که سر و گوشی آب بدهند و ببینند موضوع از چه قرار است. همین که دیدند قضیه جدی است رفتند و دور علی بهانه‌گیر جمع شدند. پیرمردی از علی بهانه‌گیر پرسید مشعلی خدا بد نده چی شده؟ علی بهانه‌گیر از خجالت سرخ شد و جواب نداد. عروس به جای او جواب داد سلامت باشید حاج آقا، امروز معلوم شد مشعلی 4 ماه حامل است. حالا گرفته خوابیده که خدای نکرده هول نکنه و بچه رو بندازه. همه با تعجب به همدیگه نگاه کردند. یکی پرسید این چه حرفاییه که میزنید؟ مگه مردم حامله میشه؟ عروس گفت اگه خدا بخواد بشه میشه. قابله هم معاینش کرد و هیچ شک و شبهه‌ای در کار نیست. یکی گفت اگر پسر باشد دیگر نور علی نور میشود. عروس گفت انشالله و همه کر و کر زدن زیر خنده. آن روز مردم از پیر و جوان گرفته تا زن و مرد دسته دسته آمدن دیدن علی بهانه‌گیر و هر کس متلکی بارش کرد. آخر سر پیرمردی گفت مشعلی قباحت داره اینطور ولنگواز خوابیدی و دلت خوشه که حامله‌ای. پاشو برو پی کسب و کاسبیت مگه مردم حامله میشه؟ آخر شب که خونه خلوت شد علی بهانه‌گیر خوب فکر کرد و فهمید عروس دستش انداخته و پیش این و آنطور آبرویش را ریخته که از خجالت باید سر بگذارد به بیابان. چون میدانست مردم به این سادگی ها ولکن معامله نیستند و همین که صبح بشود باز پیدایشان می شود و زخم و زبان و متلک ها از نو شروع می شود. این بود که علی بهانه‌گیر همان شب بی سر و صدا پا شد راه افتاد، 2 پا داشت، 2 پای دیگر هم قرض کرد و از خانه و شهر و دیارش فرار کرد و به جایی رفت که هیچ کس او را نشناسد. فردا صبح همین که زنها پا شدند و دیدند جای علی بهانه‌گیر خالی است فهمیدند علی بهانه‌گیر گذاشته و رفته و حالا هم پیدایش نمی شود. خیلی خوشحال شدند که از دست بهانه‌های عجیب و غریب او خلاص شدند و از آن به بعد خوش و خرم در کنار هم زندگی می کنند. قصه علی بهانه‌گیر همینجا تمام می شود. اما بعضی‌ها میگویند 10-12 سال بعد وقتی علی بهانه‌گیر از دربدری خسته شده بود فکر کرد خوب است سری بزند به شهر خودش رو ببیند اگر آبها از آسیاب افتاده و مردم فراموشش کردند بی سر و صدا برگردد دنبال کار و زندگیش را بگیرد. اما هنوز نرسیده بود به شهر دید چند تا بچه تو صحرا سر و صدا را انداختند و دارند بازی میکنند. با خودش گفت خوبه برم با بچه‌ها صحبت کنم و از حال و هوای شهر با خبر بشم. علی بهانه‌گیر با این بهانه به بچه‌ها نزدیک شد و گفت دارید چیکار میکنید اینجا؟ یکی از بچه‌ها پسری را نشان داد و گفت میخواهیم بازی کنیم. اما این یکی مرتب بهانه میگیرد و نمیگذارد بازیمان راه بیفتد. علی بهانه‌گیر گفت آهای پسر بیا اینجا ببینم چرا انقدر بهانه میگیری و نمیگذاری بقیه بازی کنن؟ پسر جواب داد دست خودم نیست، من پسر علی بهانه‌گیرم. علی بهانه‌گیر گفت چرا پرت و بلا میگویی؟ علی بهانه‌گیر دیگر چه کسی است؟ پسر جواب داد بابای من است. 12 سال پیش من را زایید و ول کرد و از این شهر رفت و برنگشت.
علی و آنگیر که دید این طور است دیگر جلوتر نرفت و از همانجا راهش را کج کرد و برگشت. تا زنده بود برنگشت به شهر خودش. رفتیم بالا آرد بود، اومدیم پایین ماست بود، قصه ما راست بود.